اینک ماه رجب آمد تا ماه عجب بیند و سوختگان ره گرمی و طلب بیند. گر سجده کنان آید در امن و امان آید، ور بی ادبی آرد سیلی و ادب بیند. حکمی که کند یزدان راضی بود شادان، ور سر کشد از سلطان در حلق کند بیند. گر در خورش آید خرم چو دمش آید، ور دل ندهد دل را ویران چو حلب بیند. گوید چه سبب باشد آن خرم و این ویران، جان خضری باید تا جان سبب بیند. با غره دولت گو هم بگذرد این نوبت، چون بگذرد این نوبت هم نوبت تبیند. خاموش کن و کمتر گو، بسیار کسی گوید کجا و هوا جوید تا نام و لقب